حساسیت دندونی زمانی اتفاق میفته که مینا آسیب ببینه. مینا پوشاننده عاج هستش که لایه نزدیکتر به عصب هست. در واقع عاج دارای میلیون ها لوله یا توبول عاجی هستش که به عصب دندون راه داره. وقتی که مینا آسیب میبینه باعث میشه که سرما، گرما یا شیرینی مواد غذایی که ما میخوریم از طریق این لوله ها به عصب دندون انتقال پیدا بکنه و باعث درد شوکه کننده توی ما بشه. توی این ویدیو در مورد حساسیت دندونی صحبت میکنم، پس همراه من باشید. سلام، من زهرم، دانشجو سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا چنل من دنتراپیه. خوشحالم که اینجا در مورد رشته خودم و مسائل مرتبط با بهداشت دهان و دندان با شما صحبت میکنم. فقط من یه توضیح راجع به نور اینجا بدم. من مجبورم که ویدیوها رو صبح بگیرم توی خوابگاه. در حال حاضر امکان اینو ندارم که با نور مصنوعی و توی شب بگیرمش و خب همین باعث میشه که شاید اون کیفیت لازم رو نور نداشته باشه و از اونجایی که میدونید رشت و گیلان کلا هواش بیشتر ابریه و به خاطر همین شاید من بتونم دیر به دیر ویدیو رو فعلا آپلود بکنم، ولی خب سعیم اینه که اون روند هفته یک ویدیو رو ادامه بدم. دوست داشتم اینو اینجا بگم که شما هم در جریان باشید. آدرس پیج اینستاگرام دنتراپی هم این پایین میذارم که میتونید فالو بکنید. اونجا یه سری ریلز میذارم که میتونید ببینید. در ابتدا میخوایم ببینیم که چه عللی میتونه داشته باشه حساسیت دندون. یکی از شایع‌ترین علت‌هاش تحلیل لثه هستش. در واقع وقتی که لثه تحلیل میره، ریشه میتونه در معرض محیط دهان قرار بگیره و از اونجایی که روی ریشه رو دیگه مینا نمیپوشونه، همین میتونه باعث حساسیت دندون بشه. حالا یکی از عوامل شایعی که باعث تحلیل لثه میشه، بیماری‌های لثه‌ای هستن، مثل جینجیوایتیس و پریودونتایتیس یا التهاب بافت نرم لثه و التهاب بافت سخت که شامل استخوان میشه. من قبلا در مورد مراحل مختلف بیماری لثه یه ویدیو ریکورد کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. یکی دیگه از عواملی که میتونه باعث ایجاد حساسیت تو دندون بشه، سایش مینا هستش. اگه شما مثلا مسواک هارد استفاده بکنید و خیلی سفت و سخت مسواک بزنید، تو طولانی مدت میتونه باعث حساسیت دندوناتون بشه. یکی دیگه از عواملش دندون قورچه هستش. اگه شما دندون قورچه دارید، چه توی خواب چه توی بیداری، به مرور زمان میتونه در اثر تماسی که دندون رو با هم دارن باعث سایش مینای دندون شما بشه و در نتیجه دندون شما حساس‌تر بشه. من یه ویدیو در مورد دندون قورچه هم قبلا ضبط کردم که این بالا میذارم. اونجا یه سری نکات راجع به دندون قورچه گفتم که میتونید ببینیدش. و مورد آخر ترمیم‌های ساییده شده هستش. شما فرض کنید که 10 سال پیش دندونتون رو کامپوزیت رزین کردید، دندونی که قبلا خودش پوسیدگی داشته، به مرور زمان با نیروهای جویدنی که به اون ترمیم وارد شده باعث شده که کم کم ساییده بشه و باعث حساسیت بیشتر دندون شما شده. طبیعتا اینجور مواقع ممکنه که نیاز باشه ترمیمتون رو عوض بکنید و با یه ترمیم سفت‌تر جایگزینش بکنید تا حساسیتتون کاهش پیدا بکنه. اما چطوری میتونیم از حساسیت دندونامون جلوگیری بکنیم؟ در واقع راههای پیشگیری حساسیت دندونی چیه؟ خب ساده ترینش این هستش که یه روتین ساده بهداشت دهان و دندان داشته باشیم. یعنی دندونامون رو تمیز نگه داریم، نخ دندون بزنیم، مسواک بزنیم، دهانشویی استفاده بکنیم. دلیلش چی هستش؟ دلیلش این هستش که وقتی شما بهداشت دهانتون رو رعایت نمی‌کنید، باعث تجمع جرم و پلاک میشه. به مرور این جرم و پلاک میتونه باعث التهاب اون منطقه بشه و میتونه باعث تحلیل لثه بشه. و همونجوری که گفتیم، از اونجایی که روی ریشه رو مینا نمیپوشونه، باعث میشه که ریشه در معرض مواد مختلف غذایی قرار بگیره و کم کم میتونه باعث حساسیت دندونا بشه. دومین موردش استفاده از خمیر دندون‌های ضد حساسیت هستش و همچنین محصولاتی که دارای فلوراید هستن. خمیر دندون‌های ضد حساسیت در واقع یک سری مولکول‌ها آزاد میکنن که مانع انتقال مولکول‌های درد میشه برای درک توی مغز و در واقع باعث میشه که جلوی درد گرفته بشه. همچنین محصولاتی که حاوی فلوراید هستن باعث سفت و سخت‌تر شدن مینا میشن که میتونه باعث کاهش پوسیدگی و همچنین حساسیت دندونی بشه. سومین موردش استفاده از مسواک‌های سافت هستش. همونجوری که گفتم، مسواک‌های مدیوم و هارد توی طولانی مدت میتونن باعث سایش مینا بشن. پس شما بهترین کاری که میتونید بکنید اینه که اولا مسواک سافت خریداری بکنید و بعد از اون خیلی جنتل و آروم مسواک بزنید، نه اینکه بخواید خیلی سفت و سخت مسواک بزنید و فکر کنید دندوناتون اینطوری سفیدتر میشه. مورد بعدیش دوری از هر گونه توتون و تنباکو هستش. سیگار، قلیون، ویپ، پاد یا هر چیز دیگه‌ای. چرا؟ چون به خاطر گرمایی که اینا دارن میتونن باعث تحلیل لثه و التهاب تو اون منطقه بشن و خب تحلیل لثه میتونه باعث حساس شدن دندونا بشه. من راجع به تحلیل لثه هم یه ویدیو ضبط کردم، این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. و در نهایت کاهش مصرف غذاهای اسیدی و شیرین مثل نوشابه، مثل شکلات‌ها. بهتره که اینا رو کلا کمتر مصرف بکنیم. هر چقدر تعداد بیشتری توی روز ما این جور غذاها رو مصرف بکنیم، باعث افزایش ریسک ابتلا به پوسیدگی
ریزی و همچنین حساسیت دندونی میشه. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگر مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. این باعث میشه از من حمایت بشه و ویدیو من رو آدمای بیشتری ببینن. توی کامنت ها میتونید از نظراتتون، پیشنهاداتتون و انتقاداتتون بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک بکنید. اما اگه متوجه شدیم که خب دندونامون حساس شدن و دیگه کار از پیشگیری گذشته و باید درمانشون بکنیم، چه راههایی جلو پامونه؟ خب یکی از راهاش همون استفاده از خمیر دندونای ضد حساسیت هستش. علاوه بر اون مکانیزمی که گفتم که چجوری میتونه باعث کاهش حساسیت بشه، یه کار دیگه هم این خمیر دندونا میتونن بکنن و اون این هستش که باعث بستن یا سیل اون توبول‌ها یا لوله‌های آژی میشن. در واقع انگار مانعی میشن بین انتقال اون گرما و سرما و شیرینی‌ها به عصب دندون و خب ما دردی رو حس نمی‌کنیم و حساسیت دندونمون کاهش پیدا میکنه. البته بهتره که استفاده از خمیر دندونای ضد حساسیت زیر نظر دندونپزشکتون باشه و با پیشنهاد ایشون انجام بشه، نه اینکه سر خودتون برید خمیر دندون ضد حساسیت بخرید و بخواید استفادهش بکنید. یه راه دیگه‌اش استفاده از دهانشویه‌های سدیم فلوراید هستش. همونجوری که تو راه‌های پیشگیری گفتم، محصولات حاوی فلوراید میتونه باعث سفت و سخت‌تر شدن مینا بشه و خب همین میتونه باعث کاهش حساسیت دندونا بشه. یه راه دیگه‌اش وارنیش فلوراید کردنه. در واقع یک خمیرهای سفتی هستن که دارای مقادیر بیشتری از فلوراید هستن نسبت به خمیر دندون‌ها و دهانشویه‌ها که هر 2 تا 3 ماه یک بار روی دندونای شما گذاشته میشن و باعث کاهش حساسیت میشن که خب این پروسه باید تحت نظر دندونپزشک باشه و توسط ایشون انجام بشه. یه راه دیگه که بهتر از وارنیش فلوراید و دیگه محکم‌تر و سر جاش ثابته، کامپوزیت رزین هستش. اگه دیگه شما دندوناتون خیلی حساس باشه و خیلی نزدیک باشه به عصب، شاید یه ترمیم دائمی مثل کامپوزیت رزین گزینه بهتری نسبت به ترمیم موقتی مثل وارنیش فلوراید باشه. و در نهایت اگه شما حساسیتی که دارید در سر دندون قروچه هستش، شاید نیاز باشه که دندونپزشک شما واسه شما یه نایت گارد یا یه ماوث گارد درست بکنه که یه چیزایی هستن شبیه دندون مصنوعی شما قرار میدین توی 2 تا فکتون و باعث میشه که چه توی صبح چه توی شبی که میخواین بخوابین، وقتی که مثلا توی صبح عصبی میشین یا توی شب قرار دندون قروچه داشته باشید، مانع تماس دندونا به هم میشه و همین باعث کاهش سایش مینا و در واقع کاهش حساسیت دندونای شما میشه. و در نهایت اگه این 3 تا علامت رو داشتید، فوراً با دندونپزشکتون تماس بگیرید. یکیش این هستش که علاوه بر اینکه حساسیت دارید، درد هم احساس میکنید. یعنی موقع جویدن یک فشاری روی دندونای شما میاد، یک دردی سراغ دندونای شما میاد که غیر طبیعی هستش و قبلا این حالت رو نداشتید. این میتونه نشون دهنده این باشه که اطراف ریشه دندونتون یه خبرایی هست و حتما باید به دندونپزشکتون مراجعه بکنید. یکی دیگه‌ش این هستش که اگه چند روز با نظر دندونپزشکتون خمیر دندون ضد حساسیت استفاده کردید ولی هیچ تغییری ایجاد نشد، باید حتما دوباره نزد دندونپزشکتون برید و این مسئله رو با ایشون در میون بذارید. و مورد آخرش این هستش که اگه شما درد یا حساسیتتون بیشتر از 1 ساعت طول بکشه، حتما باید در موردش به دندونپزشکتون اطلاع بدید. امیدوارم ویدیو رو دوست داشته باشید و براتون مفید باشه. مراقب خودتون، لبخند زیباتون و سلامتیتون باشید. من 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که در صورت تمایل میتونید مشاهده بکنید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید و خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت ها داشته باشم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.